تو کلاس یوگا یک اتفاق خیلی خاصی افتاد. کندالینی میترا بیدار شد. انگار یه موجی از گرما، نور، لرزش تو وجود من بیدار شد. از انتهای بدن همینطور رفت بالا، از سطوح فقراتم تا به بالای سرم رسید. تو مسیرش مرکز سینه‌ام که قلبم باشه انفجار نوری صورت گرفت. همینطور ابتدای